Topic 34 Sports. سوال بعدی سوال سوم بود. What is your favorite sport? ورزش مورد علاقه شما چیه؟ پاسخ اول My favorite sport is football. ورزش مورد علاقه من فوتباله. Because I believe it's a great sport. چون من اعتقاد دارم، یعنی من فکر میکنم اون یه ورزش عالیه which requires که لازم داره a good combination of یه ترکیب خوبی است. ببینید combination به معنای ترکیبه. A good combination of یعنی یه ترکیب خوبی است. Physical and mental fitness. Fitness یعنی آمادگی. Physical fitness میشه آمادگی جسمانی. Mental fitness در واقع میشه آمادگی ذهنی. پس میشه آمادگی جسمانی و ذهنی. حالا یه بار از اول معنی کنیم. من ورزش مورد علاقه‌ام فوتباله چون اعتقاد دارم یه ورزش عالیه که لازم داره یه ترکیب خوبی از آمادگی جسمانی و آمادگی ذهنی. بذارید یه توضیح در مورد require بگم. require به معنای الزام داشتن یا لازم داشتنه. وقتی میگیم یه چیزی require میکنه یه چیز دیگر رو، یعنی اونو لازم داره، براش لازمه، ضروریه. پس مثلا وقتی میگیم یه ورزشیه که requires a good combination of physical and mental fitness، یعنی لازم داره یه ترکیب خوبی از آمادگی جسمانی و ذهنی. سوال بعدی سوال 18 بود. Do you go to the stadium? آیا به استادیوم میری؟ پاسخ بعدی پاسخ C هست. No, I don't. نه نمیرم. Stadiums are too busy and noisy. I don't like them. استادیوم‌ها زیادی شلوغ و پر سر و صدا هستن. دوستشون ندارم.